به نام خدا افتخار داریم که امروز مصادف با روز زن همایش ناباروری با عنوان اختلالات لانه‌گزینی بررسی روش‌های تشخیص و درمان رو در خدمت اساتید برجسته داشته باشیم. این همایش با کمک اساتید انجمن باروری و ناباروری ایران، انجمن زنان شهرستانی و شرق استان و با همکاری اساتید برجسته و فرهیخته دانشگاه علوم پزشکی تهران، گیلان، مازندران و شیراز برگزار میشه. شرکت ارکید فارمت شرکت حامی و اسپانسر این برنامه هست. هدف این هست که ما بیماری ها، اختلالات بشناسیم، اختلالاتی که باعث سقط و اختلال در یک باروری نرمال میشه، روش‌های جراحی رو بدونیم و همچنین دستاوردهای جدید در ایمونولوژی و ژنتیک که کمک میکنه به درمان این اختلالات رو شناسایی و به بحث بکشیم.